سلام و درود دوستان، امیدوارم حالتون عالی باشه. نمودار اونس جهانی طلا تایم 15. خب ما اینجا یه محدوده استاتیک داریم، این خطوط زرد که محدوده معاملاتی 42 کانال وی آی پی هست که در گذشته موقعیت‌های خوبی رو ازش گرفتیم و محدوده استاتیک بسیار قوی هست که برخوردها رو اینجا می‌بینی. الان در حال حاضر به این محدوده رسیده. من یه مقدار زومش میکنم که بهتون یک موقعیت معاملاتی میخوام معرفی بکنم. از این عذرخواهی میکنم، محدوده معاملاتی 42 که اعدادش به این صورت هست: 4367 ممیز 49، 4377 ممیز 99. خب این رو هم پاک میکنم. ببینین یک مقاومت استاتیک داریم که محدوده 42 اعدادش رو هم گفتم، در کپشن هم براتون مینویسم. از طرفی هم با توجه به وضعیت فعلی که در تایم 15 داریم میبینیم، یک مقاومت داینامیک رو هم اینجا ایجاد کرده. خب انتظاری که براش داریم و موقعیت معاملاتی که میخوایم ازش استفاده بکنیم، میایم زومتر. این مقاومت داینامیک رو باید به بالا بشکنه در گام اول و همچنین در گام دوم محدوده 42 معاملاتی ما رو به بالا باید بشکنه در تایم 15 و 30 دقیقه و اجازه بدیم به این محدوده برگرده و در تایم 30 و 15 اگر کندل تایید دیدیم میریم برای لانگ. خب اگر این محدوده، از الان بهتون بگم، این محدوده به این صورتی که من میگم اگر به بالا بشکنه رشد خیلی خوبی رو خواهیم داشت، چون این محدوده بسیار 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 مهمی برای اونس جهانی طلا است. موقعیت معاملاتی دوم اگر برگرده و این کفی که اینجا داره چندین بار برخورد رو داشته، این محدوده استاتیک رو به پایین اگر بشکنه، روند مجدد میتونه یک پایینی رو ببینه و برگرده به پایین. ولی این موقعیت معاملاتی که اول معرفی کردم پابرجاست، هر زمان این داینامیک بیاد هر چقدر پایین در به بالا بشکنه و در گام دوم محدوده استاتیک محدوده 42 ما رو به بالا بشکنه، در پول بک این که خب رشد خیلی خوبی خواهد داشت و بسیار میتونیم ازش استفاده بکنیم. در غیر این صورت اگر این محدوده رو به پایین بشکنه، باز باید ببینیم که روندش چون ممکنه یه پایینی بزنه پرقدرت برگرده. این حالت براش هست و صرف این که این محدوده از دست بره و ریزش سنگینی رو خواهیم داشت، اون هم خیلی دور از انتظار نیست، ولی فعلا با توجه به روندی که داریم میبینیم یه مقدار ضعیفه. ولی باز در این محدوده رسید در استوری ها، همین محدودی که الان براتون پست گذاشتم رو برای موقعیت معاملاتی با هم دنبال خواهیم کرد. ولی این موقعیت یک بسیار بسیار عالی است. داینامیک رو بشکنه، استاتیک 42 رو بشکنه، در پول بک در تایم 30 و 15 کندل تایید دیدیم، میریم برای لانگ. این محدوده 42 از محدودهای معاملاتی کانال وی آی پی اونس جهانی طلا هست. دوستان موفق باشید.